اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وعلى عجل فرجہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا منم خوب هستم، ممنون. شب همه شما دوستان و عزیزان بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی داشته باشید. شما هم همچنین. سلامت باشید دوستان. امیدوار هستم همه شما دوستان در این هوای سرد زمستانی خوب باشید، سرحال باشید و جسم سالمی و زندگی پربرکتی و آرامی داشته باشید. شما هم زنده باشید دوستان. ما امشب چه میخوانیم؟ آفرین زهرا صدای من میرسد؟ آفرین زهرا بله آقا. خوب هست شما؟ صدای من میرسد؟ گل ناز فاطمه بله آقا. خوب سلام هستی آقا. شما؟ و علیک السلام. حال شما چطور است؟ حالم خوب است آقا. حالتون چطوره؟ حال من خوب است. زمستان خوش میگذرد؟ بله آقا خیلی خوش میگذرد. رشی حسین شما چطور؟ خوب هستی شما؟ بله آقا خوبم، متشکرم. شما خوبی؟ سلامت باشید. منم خوبم، ممنون. اسمت فاطمه خانم سلام، شما خوب هستید؟ داشتی چه کار میکردی؟ بله آقا سلام. کم خوبم آقا. چه شد؟ سرما خوردی؟ بله آقا. این دخترها سرما میخورند، زود سرما میخورند. بله، خدا بله شما آقا. را حفظ کند. مراقب خودتان باشید و از آب سرد مراقبت کنید. خودتان را از آب سرد نگه دارید. خب خانم ثنا فاطمه سندرانی شما چطور؟ شما داری چه کار میکنید؟ من دارم بریانی میکنم. بابا خدا خیرتون بده، رزق زیادی بده انشالله. خانم ارم کیانی شما چطور؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. ولی من خوب هستم. شما خوب منم هستید؟ خوبم، ممنون. حال شما چطور است؟ حالم خوبه. حال شما سلامت باشید. حال منم خوبه؟ خوب است. رئیس خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ سلامت باشید. منم آنها خوب هستن. نشاط فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم، ممنون. شما خوبی؟ منم خوبه. شما کار خوبی کردی نشاط فاطمه رضوی. شما از اتر پردیش رفتی ممبئی، از زمستان نجات یافتید. چون بله آقا. چون در ممبئی هوا هیچ وقت زیاد سرد نمیشه. خب نور معصومه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. هوا چطور است؟ آقا هوا خیلی سرد است. خیلی سرد است. شبیه بله. زینب سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. حال شما چطور است؟ حالم خوبه آقا. حالتون چطوره؟ حال من هم خوب است. شما بفرمایید، شما الان بفرمایید در این هوای سرد زمستانی الان چه کار میکنید؟ داری چه کار میکنی؟ دارم با شما صحبت میکنم. شما داری چه کار میکنی؟ من هم دارم با شما صحبت میکنم. شام خورده ای؟ نه الان نخوردم. شما خورده آها، ای؟ بله. طاهر بتول شما چطور؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم ممنون. شما خوبی؟ خوبم. شما الان کجا هستی؟ من الان جمهور هستم آقا. به هوا چطور است در جموں؟ هوا معتدل است. در جموں هوا معتدل، سرد نیست؟ نه آقا. چرا؟ اونجا که هوا برف میباره. نه اینجا برف نمیبارد. نمیبارد در جموں؟ برف نمیبارد؟ نه آقا. جموں مناطق کوهستانی ندارد؟ نه آقا. بله میری طرف بھیج انہوں نے. بله شما از اونجا یعنی کوه ندارد جموں؟
جموں میں پہاڑ نہیں ہے؟ نہیں آقا، یہاں پہ پڑھ نہیں ہے. پہاڑ بھی نہیں ہے؟ ہم تو یہ سوچتے تھے کہ جموں میں پہاڑ ہیں. سائمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما بله خوب جموں هستی؟ الگ ہے کشمیر الگ ہے. بله ایسا ہے کہ چھ مہینے راجدھانی جموں رہتی ہے، 6 مہینے راجدھانی کشمیر رہتی ہے. ایسے ہی کچھ ہے نا طاہر بتول؟ جی آقا بله. 6 مہینے کی راجدھانی رہتی ہے جموں، 6 مہینے رہتی ہے کشمیر. بله خب سائمه شما داری چه کار میکنید؟ من دارم با شما صحبت میکنم و کار تخم خوبی مرغ پوست میکنی. میکنم. بابا شما؟ تخم مرغ پوست میکنی؟ بله آقا. شما داری چه کار تخم میکنی؟ مرغ آبپز میخوری؟ آقا من برای همه شما پوست میکنم. برای همه ما. بل اینهایی که سرماخورده اند که فاطمه و این اسمت فاطمه خانم، مال ما هم برای اینها بفرستید چون اینها سرما میخورند. خدا انشاءالله حفظ کند. سائم سما فاطمه رضوی شما هم میخواهی پوست یعنی تخم مرغ آبپز بخورید؟ بله سما فاطمه رضوی. بله ایشون شاید رفتن آبزو یعنی آبپز کنن. بله تخم مرغ را آبپز کنن رفتن شاید. بله بله آقا. شما هم تخم مرغ آبپز میخوری؟ تخم مرغ نه آبپز آقا. نمیخوری؟ بله خب شما بله تخم مرغ دوست نداری؟ نه آقا، چون تخم مرغ برای مضر است. برای شما مضر است؟ خب شما بگید مثلا چون مرغ و خروس با هم ازدواج نمی کنن اینها دوست ناجایز آقا ولی هستند. نمیخورم. تخم مرغ ناجایز هستند چون بله چون مرغ و خروس ازدواج نمی کنن، بدون ازدواج تخم می آورند. بله خب شاهد نظیر سلام شما خوب هستی؟ بله خانم تحسین فاطمه شما میخوری تخم مرغ؟ بله بله آقا میخورم. بخورید چون شما سرما خوردید. برید از جایی تخم مرغ پیدا کنید و آبپز در آبپز بپزید و بخورید انشاءالله خوب میشید. خدا شما را حفظ کند. بله بله آقا. خیلی خوب. شما بفرمایید خانم زینبی شما الان در دهلی هستی؟ نه آقا من الان خانه رسیدم، در به کشور ما کرگیل رسیدم. کشور نه شهر کرگیل رفتی؟ شهر کرگیل. بله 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 هوا کرگیل چطور است در کرگیل؟ رسیدم. هوا چطور است؟ اینجا هوا سرد است آقا، سرد است؟ زیاد نیست، معتدله. در کرگیل هم هوا معتدله. سب نے مل کے یہاں بھیج دی. ام رباب بله سلام شما خوب زیاد نیست هستی؟ آقا، زیاد نیست. بله میر است سلام آقا، ممنون. شما چطور خوبم. هستید؟ شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. بله خانواده من. شما خوب هستن؟ بله خوبم. خب شما خوبی؟ دوستان منم خوب هستم متشکرم. دوستان بفرمایید ما امشب چه میخوانیم؟ کتاب کتاب کار می‌خوام. میخوانیم. بله درس 18 کتاب کار میخوانیم. درس مطالعه کردید دوستان؟ چه کسانی درس مطالعه نکرده اند؟ نشاد بانو رضوی سلام شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. حال شما چطور است؟ الحمدلله خوبم. حالتون سلامت چطوره؟ باشید. حال منم خوب است. شما چیزی بیان کنید لطفاً. بله آقا. سلام آقا. سلام دوستان. اسمم نشاط است. من اهل هند هستم و امروز من درباره امام علی علیه السلام چند جمله بیان کنم.
بیان میکنم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولادت با سعادت مولا علی علیہ السلام در 13 ماہ رجب در شہر مکہ واقع شد. نام پدر ایشون ابو طالب و نام مادر ایشون فاطمہ بنت اسد بود. مولا علی در خانه کعبه به حضرت دنیا علی در اردو صحبت نہ کنی. بلے آقا حضرت علی بھلے فرمائیں. بلے آقا حضرت علی علیہ اچھا السلام حضرت علی مولا علی جی مولا میگوید ولی جی زیاد آقا استفاده نمیکنن. بله بلے فرمایید. آقا حضرت علی علیہ السلام در خانه کعبه کعبه به دنیا آمدند. ہنگامی کے ولادت حضرت علی نزدیک شد، به فرمان خداوند دیوار خانه کعبه شکافته شد و فاطمه بنت اسد وارد خانه کعبه شد. وارد بله دشمن داخل کعبه شدن بله. شدند. دشمنان بسیار تلاش کردند آن شکاف دیوار را از بین ببرند، اما هرگز موفق نشدند. برای پنهان کردن آن شکاف خانه کعبه را با پرده سیاه پوشاندند. علی کیست؟ علی مولای کائنات است. علی داماد پیامبر است. علی همسر حضرت زهرا است. علی پدر حسنین است. علی کسی است که ندای سلونی سلونی قبلا تفقدونی سر داد، یعنی بپرسید از من، پیش از آن مرا در میان شما نیایید. قبل از آنکه من از میان شما بروم. علی کسی است که در حال رکوع به سائل زکات داد و آیه از قرآن در شان او نازل شد. با شنیدن نام علی علیہ السلام خون ہر انسان پاکی بے جوش می آید. اے خداوند به همه ما توفیق عطا فرما تا سیرت ائمه اطهار عمل کنیم. بله بس تمام شد آقا. احسن خیلی خوب متوجه شدید دوستان خیلی خوب بود. احسن خدا خیرتون بده. خب بفرمایید شما چیزی میخواستید درباره این بیان کنید گلناز فاطمه؟ سلام آقا. و علیک السلام بفرمایید خوب هستی شما؟ بله آقا خوبم. آقا امروز انشالله فردا آقا بیان فردا کنم. خیلی خوب شما جمله بسازید وگرنه. بله آقا. دوستان سر وقت کلاس بروید وگرنه آقا کتر ناراحت باشن، ناراحت میشوند. بله بله دوستان همیشه سر وقت کلاس بیایید وگرنه بله وگرنه آقا استاد آیت بله آقای استاد دل سرد می شود. دل نه سرد آقا شدن دل سرد شدن یعنی دل ٹھنڈا ہو جانا. دل سرد شدن یعنی اداس ہو جانا مایوس ہو جانا نا امید ہو جانا. بھلے استاد دوستان ہمیشہ سر وقت کلاس بھی آئی وگرنہ استاد دل وگرنه سرد می استاد شود. عصبانیت کنند. نه عصبانی نمی شود ولی ولی دل سرد می شود. بله خب شما بفرمایید خانم اسمت فاطمه دراز کشیدن یک جمله بسازید لطفاً. خانم اسمت بله آقا فاطمه بله بفرمایید آقا. دراز کشیدن. دراز کشیدن پا. نه شما بگید من وقتی خسته می شوم روی تخت دراز ہاں میکشم. وقتی ضروری ہے کہ خسته می شوند. ضروری نہیں ہے کہ مصدری استعمال کریے چلیے ٹھیک ہے. بله بله برای رفع خستگی برای رفع خستگی دراز کشیدن خوب است. بله برای رفته برای رفع خستگی. رفع خستگی یعنی دوستان مطلب ہٹانے کے لیے بیماری ختم ہاں کرنے کے لیے. تھکان دور کرنے کے لیے برای رفع خستگی دراز تھکاوٹ دور کرنے کے کشیدن لیے دراز کشیدن خوبت. خوب است. تھکان بله دور کرنے کے لیے سیدھا لیٹنا اچھا ہے. بھلے آپ مصدر بھی استعمال کر سکتی ہیں فعل بھی بنا سکتی ہیں. من وقت خسته می شوم روی تخت دراز میکشم. بله بله
خیلی خوب. شما بفرمایید صائمه. سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوب هستید؟ خوبم، متشکرم. شما بفرمایید از این واژه جمله بسازید. اصلا. من اصلا کتاب کار مطالعه نکرتے ہوں. بابا من اصلا کتاب کار مطالعه نکرده ام. چرا نکرده ای؟ علت هم بفرمایید. به خاطر سرما خوردگی. بابا خدا شما را حفظ کند از سرماخوردگی. بله. خب شبیه زینب سلام بفرمایید. بابا بفرمایید یک جمله بسازید شبیه. سلام آقا. و علیکم السلام. بفرمایید بابا یک جمله بسازید. بله آقا. بابا اینا چقدر قشنگ است. چه چیز قشنگ است؟ جاکٹ شما. ژاکت. بابا آقا بله بله بفرمایید. یک جمله هم من هم بابا هستم بفرمایید. بابا بله بفرمایید. م، بابا امروز آقا قدر خیلی خوشگل به نظر می آید. امروز فقط به خوشگل به نظر می رسد. بله جاکت که ژاکت خوش. بله من که همیشه اینطوری هستم. من خوشگل نیستم. ژاکت خوبه. بله. خب شبیه زینب. امروز شبیه زینب بله. برای خانواده بریانی درست کرد. بعد از خوردن بریانی پدرش گفت بابا دخترم چقدر بریانی لذیذ برای ما درست کرد. بله. بله آقا. بله خیلی خوب. خب شما بفرمایید. بله صدای من میرسد دوستان؟ ارشی حسین عصبانیت. بسم الله الرحمن الرحیم. بهترین پاسخ به عصبانیت سکوت است. یعنی چی؟ هنگام عصبانیت بله سکوت این برای انسان سکوت خوب است. است. سکوت خاموشی است. کردن برای انسان خیلی خوب است. بله. بیایید بله نوعی آقا. بگید. بعد از خوردن بریانی بله من بعد از خوردن غذا بگید مثلا امروز غذا خیلی بد بود. بله من بعد از خوردن غذا با عصبانیت گفتم چه کسی امروز غذا درست کرد. بله. خب بله سما فاطمه رضوی رفت و آمد. سما فاطمه رضوی رفت و آمد. بله آقا، صدای من میرسد آقا؟ میرسه. بله آقا. آیا رفت و آمده شما به مدرسه هر روز منظم است؟ بله رفت و آمد من به مدرسه همیشه منظم است. من سر وقت مدرسه میروم و سر وقت برمیگردم. بله. خب دوستان متوجه شدید رفت و آمد؟ بله آقا. بله آقا. شما بفرمایید. نور معصومه احتمالاً. بله آقا. امروز هوا خیلی سرد است. احتمالا من فردا بازار نمی روم. نروم. نمیروم مضارع اخباری ہے منفی اور احتمالاً آتا ہے مضارع التزامی کے ساتھ. بله بله آقا. احتمالاً من فردا بازار نروم چون هوا خیلی سرد است. احتمالاً فردا بازار نروم. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. دقت کنید همه شما دوستان. بله. الان دقت کنید. خانم سندرانی، خانم ارمکیانی شما بفرمایید یک جمله بسازید. عصبانیت خانم ارمکیانی. عصبانیت برای سلامتی بدن خوب نیست. او در حالت عصبانیت حرف بدی زد. عصبانیت بله او در حال بله هنگام عصبانیت حرف بدی زد. خب به پاسخهای زیر پاسخ دهید. آفرین صحرا چرا مرد ناشنوا حرفهایی را که ممکن بود بین او و بیمار گفته شود با خودش تمرین میکرد؟ کیوں بہرا انسان وہ باتیں جو ممکن تھا کہ اس کے اور بیمار کے بیچ میں انجام پائیں اس نے با خودش تمرین کند پہلے سے اس کا ریہرسل کرے؟ کیوں؟ چون مرد بیمار نمیدانست. بله مرد بیمار نمیدانست که او کار است.
بله آقا. یا مثلا ممکن بود که حرفایی بزنن مرد کر ممکن مردی بود مرد کر نه ناشنوا بله کر مرد ناشنوا ممکن بود حرفایی بزند که سبب ناراحتی بیمار شود. متوجه شدی؟ بله آقا. بله آقا. وقتی مرد اس ناشنوا طرح نہیں ہو سکتا ہے کہ چون مرد ناشنوا نمیخواست کسی نیمی متوجه شود. خاص کی کسی بله ایرا کسی متوجه شود که او ناشنواست. کی وہ ناشنوا است. بله اگر اس طرح مفهومه. نہیں ہو سکتا بله میشه. چرا؟ خب شما بفرمایید خانم ثنا فاطمه وقتی سندرانی خانم وقتی مرد ناشنوا از بیمار پرسید جس وقت بهر انسان نے بیمار سے پوچھا حالتان چطور است بیمار چه پاسخی داد؟ بیمار پاسخ داد کہ پاسخ حالم داد خوب که نیست من میمیرم اصلا حالم خوب نیست دارم میمیرم دارم میمیرم. بله دارم میرم مت کہیے گا دارم میرم کا مطلب ہے میں جا رہا ہوں لیکن دارم دارم میمیرم میرم کا میرم شارٹ فارم ہو جاتا ہے لیکن دارم میرم میمیرم میں مر رہا ہوں. بله نشاط فاطمه رضوی چرا مرد بیمار میخواست مرد ناشنوا را از خانه اش بیرون کند؟ کیوں بیمار مرد چاہتا تھا کہ اس بہرے کو گھر سے نکال دے اپنے؟ چون مرد بله مرد ناشنوا او را ناراحت کرده بود او را با پاسخهای خودش او را ناراحت کرده بود دوسرے ناراض کر دیا تھا. سائے میں آیا مرد ناشنوا از نتیجہ عیادتش با بیمار راضی بود؟ سائے میں شبیہہ نور معصومے بفرمائیں دوستان آفرین زہرا آیا بله آقا بله آقا بله مرد ناشنوا از نتیجه عیادتش با بیمار راضی چرا چون چون او فکر میکرد که کسی متوجه نشد که او حرف چون غلط او زده. میفهمد که او خیلی او گفتگوی خوب میکرده او چون ایشون فکر کرد که من درست پاسخ دادم. دادی ام چرا مرد کر از خانه بیرون نمیرفت؟ چون او ناشنوا است. ناشنوا بود بله و حرفهای مردم متوجه نمیشد و میترسید که کسی ناراحت شود. بله سبب خنده مردم شود. دوستان مخالف واجه زیره به هم وصل کنید. بفرمایید ام رباب درست نادرست مخالف درست مخالف درست نادرست عصبانی مخالف عصبانی لبخند زدن آقا لبخند زدن لبخند زدن نه عصبانی مطلب غصه لبخند مطلب عصبانی مسکرانا آرام لبخند زدن. عصبانی آرام خب زینبی یقین کردن مخالف یقین کردن گمان کردن مخالف نیچے آ گا گمان کردن پانی گمان کردن یقین کا گمان. بله تحصیل فاطمه بیحال مخالف بیحال سر حال آرام سر حال آرام بیحال سر حال سر حال مخالف اخم کردن لبخند زد نه بله اخم کردن یہ ہے کیا آگا اخم کردن یعنی منہ بگاڑنا تو اس کا مخالف وہی ہوگا اس کا مخالف لبخند زدن لبخند زدن. مخالف سخت آرام آسان آسان مخالف سخت میشه آسان. مخالف راضی بودن ناراضی بودن بله مخالف دیوونه عقل مخالف عصبانی آرام آرام کام ڈاؤن بولتے ہیں نا. بله آقا جمله های زیرہ پہ گزشتہ وقت تبدیل کنید. اسکرین نہیں دکھ رہی سب کو؟ دکھ رہی ہے دوبارہ سے جوائن کیجیے. نکاح میں کنیا بله
خب شاہد نظیر صدای منویر اثر شاهد سلام. سلام. خوب هستی شما؟ من خوبم، شما خوبید؟ خوبم. شما بفرمایید جمله های زیر را به گذشته بعید تبدیل کنید. ماضی بعید میں بدلنا ہے. محمد دارد سوال ہے فراز استاد می پرسد. این گذشته این فعل مضارع مستمر است. دارد می پرسد. شما تبدیل کنید به گذشته بعید. بله بفرمایید. محمد سوال آئے فراز فراز استاد استاد بود. پرسیده بود. پرسیده پرسیده بود. بود. سما فاطمه رضوی کجا رفت؟ صائمه بفرمایید. صائمه بطول. صائمه بله آقا. من سال قبل به شهر مشهد رفتم. من سال قبل به شهر مشهد رفته بودم. رفته بودم. رفته بودم. طاهر بطول دوستانم دارن یک مدرسه بزرگ می سازن. مضارع مستمر است. تبدیل کنید گذشته بعید. دوستانم یک مدرسه بزرگ ساخته بودند. ساخته بودن. ساخته بودن. روزمین گودوانی برادرم سال گذشته برای درس خواندن به ایران آمد. تبدیل کنید به گذشته بعید. روزمین خانم روزمین. شبیه زینب شما بفرمایید. آقا من خانم روزمین صدای من میرسد؟ خانم روزمین آقا مشغول است. چه کسی مشغول است؟ آقا غذا کردم. غذا میخورم. من مشغول هستم که یہ است کیوں کہہ رہی ہیں پھر؟ خوب بفرمایید خانم ارمکیانی شما بفرمایید. برادرم سال گذشته برای درس خواندن به ایران آمد. ایران آمده بود. برادرم سال گذشته برای درس خواندن ایران آمده بود. شما بفرمایید شبیه زینب. تو و محمد قبلا در مدرسه امام خمینی درس خوانده اند. گذشته بعید درس خوانده بودید. بفرمایید گلناز فاطمه چیزی میخواهی؟ آقا من هم میخواهم که تبدیل کنم. بله تبدیل کنید. ولی تمام شد. بله. خب شما جمله های زیر را تصحیح کنید. رفت و آمد وابستگان ها عمر انسان را زیاد میکند. رفت و آمد بے بستگان ها عمر انسان را زیاد می کجا کند. تصحیح کردی شما؟ بله رفت و آمد وابستگان ها عمر انسان را زیاد می کند. کجا غلط است؟ اشتباه کجا است دوستان؟ بے آقا بستگان. بله. جس نے ہاں کہا وہ صحیح کہا. جس نے بے کہا وہ غلط کہا. آمد کے ساتھ رفت و آمد واہی آئے گا. بستگان خود جمع ہے. بستگان بے بستگان. بے بستگان. بے بستگان. بستگان خانم رفتیانی. بابستگان. رفت و آمد بخشید آقا من متوجہ نیستم. بستگان رشتہ داروں کو کہتے ہیں. جمع کے معنی دیتا ہے یہ بستگان. بھلے آقا. رفت و آمد باہی کے ساتھ آتا ہے. رفت و آمد با دوستان. رفت و آمد با بستگان. رفت و آمد با بھلے مؤمنان. باہی آتا ہے بے نہیں آتا ہے. با آتا ہے. بس یہ بستگان ہاں غلط ہے. بستگان خود جمع پہ دلالت کرتا ہے. پڑھانے آپ کے شروع سے بستگان رشتہ دار. چرا آقا خواندے ہم ولی اصلا اینجا متوجہ نیستم. نہ بودم سبھی کوئی بھی کنفیوز ہو سکتا تھا یہاں پہ. خیلی خوب شما بفرمایید. نور معصومه دکتر گفت اجازه بده تا قلبت را معاینه میکنم. تصحیح کنید. بله آقا
بله آقا دکتر گفت اجازه بده تا کلبت را معاینه کنم. بله مضارع التزامی میاد. نشاط فاطمه رضوی اگر انسان مناسب غذاها نخورد بدنش ضعیف می شود. اگر انسان مناسب غذا نخورد بله بدنش چرا کجا اشتباه است؟ غذا ہوگا غذا ہے کیوں غذا نہ کیوں انسان بس ایک ہی کھانا کھائے زیادہ نہیں کھا سکتا؟ بہت سے کھانے مثلا آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ سب چیزیں کھائیں. غذا ہائی مناسب آسان نشاط غذا ہائی بانو. مناسب پہلی غذا بات تو فارسی میں صفت بعد میں آتی ہے. وہ غذا ہے مناسب بھلے غذا ہائی مناسب اگر انسان غذا ہائی مناسب نہ خورد بدنش ضعیف می شود. فارسی میں صفت بعد میں آتی ہے. اگر انسان مناسب کھانے نہ کھائے اس کا بدن کمزور ہو جاتا ہے. خانوم ارم کیانی در این زمین اصلا درختی وجود دارد. در این زمین اصلا درختی وجود ندارد. بھلے اصلا نگیٹیو کے ساتھ آتا ہے ہرگز یا بالکل بھی نہیں. بھلے در این زمین اس زمین پر اصلا درختی وجود نہ دارد بالکل بھی کوئی درخت موجود نہیں ہے. آقا جمله درست نیست. چرا در این زمین اصلا درخت وجود ندارد این درست نیست آقا. چرا درست است در جب این میں زمین در این درخت زمین وجود دارد. نہ در این در این زمین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہی پورے پلانیٹ زمین. راجستھان کا ریگستان کا علاقے کا کوئی رہنے والا انسان بیابان میں اور وہ کہے کہ در این زمین اصلا درخت اس زمین پر یعنی وہاں کی زمین پر جو اس کی زمین ہے وہاں پر کوئی درخت نہیں. بله یہاں آقا. کرۂ زمین نہیں ہے وہ زمین وہ علاقہ جو مین. خب شما بفرمایید خانم ثنا فاطمه سندرانی جمله های زیر را کامل کنید. اگر قلب انسان کار نکند و خون را به بدن نرساند انسان میمیرد. انسان میمیرد. انسان میمیرد. عصمت فاطمه خانم ہنگامه بله آقا. کمی راہ میں روید و زود تصمیم نہ گیرید. کس وقت؟ تھوڑا چلو ٹہلو اور جلدی فیصلہ نہ کرو. کب؟ ہنگامے عصبانیت عصبانیت آقا. غصے کے وقت. ہنگامے عصبانیت کمی راہ میں روید و زود میرا حابی تصمیم نہ روید و زود گیرید. تصمیم نہ گیرید. بله متوجہ شدید دوستان؟ بله آقا. بله آقا. بله. خب شما بفرمایید. ارشی حسین برادرم در امتحان نمره خوبی گرفت و از نتیجه امتحانش راضی است. راضی است. این برادر است راضی است. بله دخترها هیچ وقت راضی نیستن. 100 سے کم اگر آ جائے تو وہ راضی ہے ہی نہیں. بله 99 پہ بھی راضی نہیں ہوتی لڑکیاں. یہ تو بھائی ہیں بیچارے لڑکے ان کے لیے اچھے نمبر جو ہوتے ہیں وہ 40-50 سے اوپر جو ہوتے ہیں ان کے وہ اچھے ہی ہوتے ہیں ان کے لیے. نمرہ خوبی گرفت. بھلے نمرہ خوبی گرفت. فرمائید گل الاس فاطمه شماره 4. بله آقا. کار زیاد سبب خستگی و ناراحت من شد و زود خوابیدم. ناراحتی من شد من زود خوابیدم. کار خوبی کرتی کار ولی شما نخوابیدید. کار زیاد سبب خستگی و ناراحتی شما شد ولی زود نخوابیدید. بله آقا. چرا نخوابیدید زود؟ چون آقا وقتی کلاس واہ واہ. خب آفرین به زهرا همین آن سبب پیرمرد من جواب اینجا سلامم آمدم. را نداد. آن پیرمرد جواب سلامم را نداد. اس بوڑھے مرد نے میرے سلام کا احتمالاً جواب نہ دیا. ناشنوا باشد. بله احتمالاً ناشنوا باشد. احتمالاً ناشنوا باشد. جمله های زیر را مرتب کنید. ام رباب بفرمایید. تمرین یاد گرفتن زبان و تکرار بہتر کنید. فارسی برائیے زیاد. بفرمایید. بله برای یاد گرفتن برائیے آقا من بہتر. نہ ام رباب خانم ام رباب. بله آقا. بله آقا. فرمائید. برای بہتر بله آقا. بله برای بہتر یاد گرفتن زبان فارسی زیاد تمرین و تکرار کنید. بله برائیے ایک دقیقه برائیے
आवाज आ रही है मेरी सबको? بلے بلے آغا بلے آغا चली गई بلے الان خوب شد یہ ہل جاتا ہے تو گیا بلے پہ فرمائی دوستان برائے بہتر برائے بہتر یاد کی رفتن یاد فارسی گرفتن زبان زبان فارسی فارسی زیاد تمرین و تکرار بہتر کنید کنید زیاد نہیں تمرین و تکرار تمرین و تکرار تکرار کنید کنید شما بفرمایید زینبی باران ابری احتمالاً ہوا ببارد است بله آقا هوا ابری است احتمالا باران بیارد ہوا ابری است احتمالاً احتمالا احتمالاً ببارد ببارد خب شما بفرمایید تحسین فاطمه مار میسازند از مختلف بله آقا. امروزه داروها زهر امروزه از مختلف داروهای نه، نه، زهر نه، نه. مار می سازند زہر سانپ کا زہر بناتے ہیں سانپ کے زہر سے بناتے ہیں امروزے امروز از زہر مار امروزه امروزے از امروزه از زهر مار زہر دارو مار مختلف امروزے داروهای نہ مختلف صفات ہے بعد میں آتی ہے امروزے نه ببخشید از زہر داروهای مار مختلف می بله سازند داروهای مختلف می میسازند سازند متوجه شدید دوستان درست ہے جملہ میسازند بله آقا الان متوجه شدید بلے آغا بله بله آقا آقا بلے آغا دقت کنید خب بفرمایید از اینجا شما بفرمایید جیم جیم کیوں لکھا ہے خانم جائے گزینو تبدیل کنی شاہد نظیر شاہد نظیر شاہدیں مشغول است سما فاطمه رضوی شما کجا رفتید بفرمایید جای گزینو تبدیل کنید بله آقا کجا رفتید کسانی که کارهای زشت انجام میدهند هوا خیلی سرد است یا اینترنت خیلی ضعیف است هر دوتا آقا خدا خیرتون بده بفرمایید بله آقا تبدیل کنید کسانی که کارهای زشت انجام میدهند نزد مردم نزد بی آبرو مردم هستند وہ لوگ بی‌آبرو جو برے هستند کام انجام دیتے ہیں وہ لوگوں کے نزدیک بے آبرو ہیں بفرمایید شما کسی کسی که کارهای زشت انجام می‌دهد نزد مردم بی‌آبرو است است سائم بی بی بد سائم بطول کسانی که کارهای بد انجام میدهند نزد مردم بی‌آبرو هستند بھلے اس سے آسان جملہ کوئی ہو نہیں سکتا بس بد لگا دینا ہے باقی سیم وہی ہے کسانی کے کار آئیے بد انجام میدهند نزد مردم بی آبرو هستند طاهر بطول آبرو دارن کسانی که کارهای خوب انجام می‌دهند نزد مردم آبرو دارند. بھلے کسانی کے کار آئیے خوب انجام میدهند نزد مردم آبرو دارن آبرو دارن بھلے خب روزمین خانم خانم روزمین خانم روزمین شبیہ زینب بفرمائید بدہد بله آقا کسی که کارهای زشت انجام می‌دهد بدہد کسانی کے کسی کے پہلے ہوئے گا کسی کے کیونکہ یہ سنگل ہے کسی کے کارهای زشت انجام بدہد نزد مردم بی‌آبرو است. بله نزد مردم بی آبرو است متوجه شدید دوستان بله واژه های زیر را معنی کنید یا توضیح دهید نیچے کے ورڈز کے یا تو معنی بتائیے یا ان کی توضیح دیجیے نور معصومه اشتباه کردن بله آقا کاری را که درست انجام ندادن نه کار را درست انجام ندادن بله شما بفرمایید از اینجا
شما بفرمایید نشاد فاطمه رضوی بعد از شما چه کسی است؟ نور معصوم خانم ارمکیانی آبرو. ببخشید شما بفرمایید سنا فاطمه خانم سندرانی آبرو. ارزش و احترام ارزش و نزد احترام. دیگران. بله. ارزش و احترام. شما بفرمایید عرشی حسین عصبانی. راحت. عصبانی همانا بله راحت. نه همانا عصبانی یعنی ناراحت. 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 بله آقا گل ناراحت. ناز فاطمه بیحال. گل ناز فاطمه بیحال. بیحال بیحال کسی کے حال خوب نہ دارد. بله کسی که حال خوب نه. آفرین زهرا رفت و آمد. رفت و دوستان بفرمایید رفت و آمد. بے جائے رفتن و آمدن. آنجا برگشتن. رفتن و از آنجا برگشتن. بله بفرمایید ام رباب احتمالاً. شاید احتمال دارد ممکن است. بله تحسین فاطمه گمان کردن. گمان میکنم که امروز تعطیل باشه. چند کلمه بنویسید که تنوین داشته باشد. زینب بی چند کلمه بنویسید که تنوین داشته باشد. احتمالاً وقتاً فوقتاً حتماً. سما فاطمه رضوی بفرمایید ناشنوا و بیمار. ناشنوا و بیمار. بله آقا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. در روزگار قدیم مردم زندگی میکرد. پرانے زمانے میں بله آقا. بفرمایید. در روزگار قدیم مردم زندگی میکرد. مردی زندگی میکرد. بله. پرانے زمانے میں ایک آدمی زندگی گزار رہا تھا کہ گوش ہایش کر شده بود کہ اس کے کان سن نہیں سکتے تھے. کر شده بود بہرے تھے. ہو گئے تھے. گزشتے بعید بہرے ہو گئے تھے بس. بله او به رفت و آمد با همسایگان و دوستان خود علاقه داستان داشت. خود. رفت و آمد با همسایگان و دوستان خود علاقه داشت. سرفه داری. بله آقا. هوا خیلی سرده. خب او به رفت و آمد با همسایگان و دوستان خود علاقه داشت یعنی وہ اپنے ہمسایوں کے ہاں آنے جانے کو پسند کرتا تھا. اپنے دوستوں اور پڑوسیوں کے ہاں آنے جانے کو شوق رکھتا تھا. اما چون حرف های آنها را نمیشنید لیکن ان کی باتوں کو نہیں سن پاتا تھا. چون کیونکہ ان کی باتوں کو نہیں سن پاتا تھا. می ترسید حرفی بزند. ڈرتا تھا کہ کچھ کہوں کہ سبب خنده مردم شود. لوگوں کے ہنسی کا سبب بنے. پھر حرفی بزند کہ وہ ڈرتا تھا کہ کوئی بات ایسی کرے کہ سبب خنده مردم شود جو لوگوں کے ہنسی کا سبب بنے. به همین دلیل زیاد از خانه بیرون نمی رفت. اس وجہ سے زیادہ گھر سے باہر نہیں جاتا تھا. بفرمایید. می توانی بخوانی. بله آقا. بفرمایید. روزی متوجه شد همسایه اش مدتی است که در بستر بیماری افتاده است. ایک روز متوجه ہوا کہ اس کا ہمسایہ کچھ دنوں سے بستر بیمار پہ ہے. مرد ناشنوا با خود گفت. بحری انسان نے خود سے کہا عیادت از ہمسایه وظیفه من است. همسایه کی عیادت میرا وظیفہ ہے. اما او که نمیداند گوش من نمیشنود لیکن وہ نہیں جانتا کہ میں سن نہیں پاتا. کہ میرے کان نہیں سنتے. میں نہیں سن پاتا. پہلے میرے کان نہیں سن. او کے نمیداند مگر اسے یہ تو نہیں پتا کہ من مثلا میرے کان نہیں سن پاتے. بلے نہیں سنتے.
ممکن است هنگام پرسش و پاسخ جوابهای نادرستی بدهم. ممکن ہے کہ بات کرتے وقت سوال و جواب سوال جواب کرتے وقت ہنگامے کرتے پرسش و وقت پاسخ اچھے سے جواب نہ دے پاؤں. جواب ہے نادرستی بے دہم نہ غلط جواب دے دوں. ممکن ہے کہ گفتگو کے وقت یعنی بس سوال و جواب کے وقت غلط جواب دے دوں کہ وہ ناراحت شود کہ وہ ناراحت ہو جائے. غصہ ہو جائے بل وہ غصہ ہو جائے وہ گمان کنے دیوانے شدے ام اب وہ سوچے کہ اور میں وہ گمان کرے کہ میں پاگل ہوں. پاگل ہو گیا ہوں. پس بہتر است حرفهایی را که ممکن است به همه دیگر بگوییم. اس لیے بہتر ہے کہ جو ہمارے درمیان باتیں ہوں ممکن ہے وہ باتیں جو ہمارے درمیان ہوں ایک دوسرے سے کہیں باخودم تمرین کنی. میں خود سے پڑھ لیتا ہوں، تمرین کر لیتا ہوں. تمرین کروں یعنی خود سے پریکٹس کروں. آفرین صحرا شما بخوانید از اینجا. خیلی خوبه. بسم الله الرحمن الرحیم. شما مرد در هوا در بیرون هستی که هوا سرما میخوری سما فاطمه برو اتاق. بله آقا. خوب بفرمایید آفرین صحرا. بسم الله الرحمن الرحیم. مرد با خود گفت. آدمی نے خود سے کہا من اول از او می پرسم. میں اس سے سب سے پہلے پوچھوں گا حال شما چطور است؟ آپ کے حال شما چطور است؟ او حتما میگوید وہ ضرور کہے گا الحمدللہ یا میگوید بے لطف خدا بہترم. وہ ضرور یہ کہے گا یا تو وہ ضرور یہ کہے گا الحمدللہ یا کہے گا خدا کا شکر ہے، خدا کے شکر سے بہتر ہے. خدا کے کرم سے. من ہم میگویم میں بھی کہوں گا خدا تیرا شکر. بعد از او میپرسم اس کے بعد میں اس سے پوچھوں گا چه غذائی میخوری؟ تم کیا کھانا کھا رہے ہو؟ او احتمالاً میگوید وہ شاید کہے گا آش یا سوپ یا من یا کچھ اور بات ہے. من ہم میگویم میں بھی کہوں گا آش کیا ہوگا؟ آش ایک سوپ کی طرح آش ایک حلیم ٹائپ کا ہوتا ہے وہاں پہ حلیم یا سوپ یا کچھ اور. من ہم میگویم میں بھی کہوں گا واہ واہ اچھے غذائی خوبی نوش جانت. میں کہوں گا واہ واہ کیا خوب غذا ہے آپ کی جان کو لگے. در آخر سوال می کنم آخر میں سوال کروں گا پزشک شما کیست؟ آپ کا ڈاکٹر کون ہے؟ بله آقا ببخشید. او هم نام کثیره میگوید وہ کسی کا نام لے گا. من هم میگویم میں بھی کہوں گا پزشک بسیاری خوب است. بسیار خوبی است بہت اچھا ڈاکٹر ہے. مرد پس از تمرین و تکرار تکرار سوال و جواب به خانه بیمار رفت. مرد جو ہے وہ سوال و جواب کی ریہرسل اور پریکٹس کے بعد بیمار کے گھر گیا. بیمار در رخت خواب دراز کشیده بود. بیمار بیڈ پر لیٹا ہوا تھا. وہ حالش خیلی بد بود اور اس کا حال بہت برا تھا. مرد ناشنوا طبقے تمرین کرده بود. بہرے آدمی نے اپنی پریکٹس کے حساب سے جو اس نے کی جو پریکٹس جو اس نے کی تھی اس کے حساب سے اس کے مطابق پوچھا. اپنی پریکٹس کے مطابق پوچھا. اپنی پریکٹس نہیں وہ پریکٹس جو اس نے کی ہوئی تھی اس کے مطابق پوچھا. وہ پریکٹس جو اس نے کی ہوئی پریکٹس کے مطابق پوچھا. کی ہوئی پریکٹس کے مطابق پوچھا. پرسید حالتان چطور است؟ آپ کے حال کیسے ہیں؟ از اینجا بفرمایید. بله بفرمایید شما میخوانید گلناز فاطمه بفرمایید. بله بفرمایید سنا فاطمه خانم الان بعد از این شما بفرمایید. گلناز فاطمه شما بسم الله الرحمن الرحیم. گلناز فاطمه شما بله گلناز فاطمه
بلے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیمار بصدائے ضعیفی گفت. بیمار نے بیمار نے ضعیف آواز سے کہا اصلاً حالم خوب نیست. اصل میں میرا حال خوب ٹھیک نہیں ہے. دارم می میرم ابھی مر رہا ہوں. مرد کر فکر کرد کہ مریض می گوید الحمدللہ حالم بہتر است. بہرے آدمی نے سوچا فکر کی کہ مریض کہہ رہا ہے کہ الحمدللہ حالم بہتر است، میرا حال ٹھیک ہے. پس باخوشحالی گفت. پھر وہ خوشحالی کے ساتھ اس نے خوشحال ہو کر کہا کہا کہ خدا را شکر، اللہ کا شکر. مرد بیمار از پاسخ او ناراحت شد. بیمار مرد اس کے جواب سے ناراحت ہو گیا، غصہ ہو گیا. غصہ ہو گیا. درہمین حال ناشنوا سوال دومش را پرسید و ہمسایه عزیز اے ہمسایہ. در همین حال ناشنوا سوال اور دومش را پرسید. اسی حالت میں بہرے آدمی نے اپنا دوسرا سوال پوچھ لیا. ہمسایہ عزیز این روزہا بیشتر چه غذائی میخوری؟ اے میرے ہمسائے، اے میرے عزیز ہمسائے، ان دنوں میں زیادہ تر کون سی غذا کھا رہے ہو، کون سا کھانا کھا رہے ہو؟ بیمار کی از مرد کھر ناراحت شده بود گفت. بیمار کی بہرے مرد سے ناراحت ہو گیا تھا، کہا کہ زہر مار میخورم، زہر مار کھا رہا ہوں. مرد طبق پاسخ آیه که از قبل آماده کرده بود گفت نوش جانت چه غذای خوبی و لذیذی. مرد ناشنواد اپنے جواب کے مطابق قبل وہ جواب جو اس نے پہلے سے ریڈی کیے ہوئے تھے اس کے مطابق وہ جواب جو اس نے پہلے سے تیار کیے ہوتے اس کے مطابق کہا کہ نوش جانت، آپ کی جان کو لگے، چه غذای خوب و لذیذی، کیا لذیذ اور بہترین کھانا ہے. مرد بیمار خیلی عصبانی شده بود. بیمار مرد بہت زیادہ غصہ ہو گیا. و میخواست با همان بی حال فریاد بزند و او را از خانه اش بیرون کند، اور وہ چاہتا تھا کہ ابھی چلائے اور اسی بحالی کی اسی بحالی کی حالت میں چلائے اور اسے اپنے گھر سے باہر کر دے. کہ مرد کر سوالے سے وہ مشورہ پرسید و به او گفت طبیب شما کی ہے؟ کہ بہرے مرد نے اپنا تیسرا سوال پوچھ لیا اور اسے کہا کہ آپ کا ڈاکٹر کون ہے؟ خانم ثنا فاطمہ سندرانی بھی فرمائیں. بھلے آگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیمار بعصبانیت بشتری جواب داد. بیمار نے بہت زیادہ غصے میں جواب دیا. اور زیادہ غصے کے ساتھ جواب دیا. اسرائیل ملک الموت ناشنوا بالبخند گفت. جو بہرا انسان تھا اس نے ہنسی کے ساتھ کہا طبیب خوبی است، یہ بہتر خوب طبیب ہے، اچھا ڈاکٹر ہے. بہر خانے کے وارد شده کار بیمار را تمام کر دے است. وہ جس گھر میں جاتا ہے، جس گھر میں داخل ہوتا ہے، داخل ہوا ہے، اس بیمار کا کام تمام کر دیتا ہے. مرد ناشنوا کے از نتیجہ کار خود راضی بود. بہرا مرد جو اپنے کام کے نتیجے سے راضی تھا خدا حافظی کی و بیرون آمد اور باہر آیا. وقتی بے خانے رسید، جب وہ گھر پہنچا نفس راحتی کشید، راحت کی سانس لی و گفت اور کہا چے خوب شد کہ ہمسایہ نہ فہمید، کتنا اچھا ہوا کہ میرے پڑوسی نے پڑوسی نہیں سمجھ پایا پڑوسی نہیں سمجھ پایا گوشائے من کا رس کہ میرے کان سن نہیں پاتے ہیں. پڑوسی کو پتہ نہیں لگا کہ میرے کان بہرے ہیں. میرے کان بہرے ہیں. وگرنہ آبرویم پیچھے اومی رکھتا، ورنہ اس کے سامنے میری آبرو چلی جاتی. ایک منٹ بسیاری از ما انسان ہا. آگا بے بخشید اب نہیں کرنے دے گا. خب این یک سطر و نیم باقی مانده. یک سطر و نیم. خانم ارمکیانی شما میخواهی؟ بله بفرمایید. از کجا؟ بسیاری از ما انسان ها. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیاری از ما انسان ها در زندگی همین گونه‌ایم و فکر میکنیم. بسیاری از ما انسان ها. بہت لوگ از ما انسان ها. از ما انسان ها. ما انسان ها یعنی
ہم انسان بھلے سے بسیاری ازما انسان ہم انسانوں میں سے ہم بہت سے انسانوں لوگ سے ہم بہت انسانوں سے میں لوگ سے بہت سے زندگی لوگ در زندگی ہمین گنیم ہم میں سے بہت سے ہم انسان یا ہم اس- انسانوں میں سے بہت سے اسی لوگ طرح ہے اسی طرح ہیں اپنی زندگی میں وہ فکر میں اسی کنیم طرح ہے اور و فکر میں کنیم اور ہم سوچتے ہیں در حال عبادت خدمت و خود خدمت و خوبی خوبی پہ میں نگران ہستی کہ ہم دوسروں کے ساتھ دیگران نیکی ہستی کہ خدمت ہم اور دوسروں عبادت کے کی ساتھ حالت میں ہیں در حالی کے ہے در حالی کے اشتباہ میں کنیم در حالی کے ہم اور غلط کر رہے ہیں ہم غلطی کر رہے ہیں غلط کرتے ہیں بھلے متوجہ شدید دوستان بله آقا. تحسین فاطمه چرا مرد قرض یاد از خانه بیرون نمیره بله چرا مرد کر از زیاد از خانه بیرون نمیره بہرا مرد گھر سے زیادہ کیوں نہیں نکلتا تھا چون مرد کر نگاه کنید اینجا دقت کنید اینجا چون او می ترسید می‌ترسید بله می ترسید که حرفی بزند که سبب خنده حرفی مردم بزند که شود سبب آره. خنده مردم به شود. همین دلیل از خانه زیاد بیرون نمیرفت خب سائمه شما بفرمایید وقتی مرد ناشنوا فهمید همسایه‌اش مریضت با خود چه گفت سائمه جب بہرے مرد کو پتہ لگا کہ اس کا پڑوسی مریض ہے اپنے آپ سے کیا کہا سائمه رف سائمه شبیہہ بله آقا. وقتی مرد ناشنوا فهمید همسایه‌اش مریضت با خود گفت که عیادت ہمسائے وظیفہ من است پڑوسی کی عیادت کرنا میری ذمہ داری ہے بھلے نشاد بانو رضوی بله آقا. وقتی مرد کر از بیمار پرسید حال شما چطور است او چه پاسخی داد جب بہرے مرد نے بیمار سے پوچھا حال شما چطور است اس نے کیا جواب دیا حالم خوب نیست. اصلا حالم خوب میمیرم نیست اصلا دارم میمیرم دارم میمیرم. بله شما چه نتیجه ای از این درس میگیرید بله شما چه نتیجه ای از درس میگیرید ارشی حسین ارشی نیستن ارشی آفرین زهرا شما بفرمایید شما چه نتیجه ای از این درس میگیرید آپ کیا نتیجہ اخذ کرتی ہیں اس درس سے من نتیجه این درس این می گرفتم که بعضی جاها من درست نیستم ولی فکر می کنم که درست هستم بله ما نتیجه میگیریم که بعضی وقتها ما انسان ها فکر میکنیم ما خوب هستیم ولی خوب نیستیم خوب نیستیم بله مانند مرد ناشنوا بله دوستان شروع کنیم یعنی تمام کنیم بله آقا. بله آقا. خیلی خوب دوستان یک دقیقه درس تمام شد فردا انشاءالله دوستان درس بعدی درس 19 بخوانید مطالعه کنید و بله او خواهد آمد یعنی وہ آنا آئے گا. وہ آئے گا یا وہ آنا چاہتا ہے وہ آئے گا. خواہد آمد وہ آئے گا اب آپ اس ورڈ سے ہی سمجھ گئے ہوں گے کہ کس کے بارے میں ہے یہ وہ آئے گا امام زمانہ امام زمانہ بله او خواهد آمد اور اسی کے ساتھ خواهد آمد ایک نیا فعل آپ کو سکھائیں گے مستقبل فعل مستقبل انشاءاللہ او خواهد آقا آمد بله این نظم است نه نظم نیست نصر است او خواهد آمد وہ آئے گا بله وہ آئے گا درس خیلی جالبه خیلی جالبه دوستان و صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللہم اللهم صل على محمد وعجل فرجهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عجل فرج. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ موفق و معید باشید مراقب خودتان باشید خدا نگهدار شما شما هم همچنین آقا سلامت باشید
همیشه زنده موفق باش. و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما همچنین است. سلام.